ببین رفیق، یه پرونده هست که اگه اهل داستان جنایی و واقعی باشی محال نشده باشی. پرونده فرید بغلانی، معروف قاتل دوچرخه سوار آبادان. داستانش پر از سوال و ابهامه که چطور ممکنه یه پسر جوون و معمولی اهل یه شهر گرم و صمیمی تبدیل بشه به یکی از مخوفترین قاتل‌های سریالی ایران. این فقط یه روایت از چند تا قتل نیست، این یه بررسی کامله که ذهن یه آدم چطور میتونه از هم بپاشه یا چطور میتونه یه آدم نفرت رو توی دلش ذره ذره زیاد بکنه و اینکه چطور جامعه دیگه متوجه میشه که یه قاتل سریالی تو بطن جامعه دست به کارهای عجیب و غریب میزنه. پس اگه دوست داری با هم قدم به قدم این پرونده جنایت بررسی بکنیم، چون معطلی let's do it. فرید سال 1361 در آبادان به دنیا میاد. اون زمان کل مردم آبادان درگیر حواشی داستان جنگ بودن و یه سری از آدما مشغول کار بودن، یه سری از آدما مشغولی که زنده باشن و خونه‌هاشون رو بسازن و فرید توی همچین فضایی به دنیا میاد. پدرش زود از دنیا میره و اون میمونه و مادرش و پدر بزرگش. یه جور خلوت خاص با خودش داشته، اهل شلوغی نبوده و زیاد با کسی گرم نمیگرفته. معلماش میگفتن که بچه خیلی ساکتی بوده و انگار یه فکر، یه جریان منفی توی ذهنش در جریانه و بعدها خودش تعریف میکنه که رابطه خیلی خوب با مادرش نداشته و انگار ازش دلخور بوده و همین دلخوری و کدورت باعث میشه که از تمام زنا متنفر بشه و در آینده تبدیل به اون داستان قاتل بشه. فرید بزرگتر که میشه کار خاصی نداشته. یه مدت تو مغازه یه نفر کار میکرده، یه مدت دیگه توی مغازه یه نفر دیگه کار میکرده و اکثر همسایه ها و آدمای اطرافش میگفتن که فرید پسر آرومی هست، اهل دعوا نیست و انگار یه جریان، یه فکر منفی همیشه داره گوشه ذهنش رو میخوره. همه میگفتن که فرید اصلا ازدواج نکرده و هیچ رابطه‌ای هم با هیچ دختری نداشته و کلا زندگیش حول این مثلث میچرخیده، خونه، نخلستون و دوچرخش، که اینها زندگی فرید تشکیل میدادن. اما سال 1383 یه اتفاق میفته که همه چی برای فرید عوض میکنه. یه روز یه جسد یه زن جوون اطراف خرمشهر پیدا میشه و موقعی که پلیس بالا سر جسد میرسه شروع به بررسی میکنن و شروع میکنن به گشتن شواهد و مدارک، ولی هیچ چیزی پیدا نمیکنن و هیچ کس هم خبر نداشته که این قتل شروع یه قتل سریالی بوده. چیزی طول نمیکشه که چند ماه بعدش باز یه جسد دیگه پیدا میشه که اون هم باز یه زن بوده و با همون الگوی قبلی و اون هم اطراف نخلستون خرمشهر افتاده بوده. نشونه هاش همون نشونه های جسد قبلی بوده. از همون موقع مردم کوچه و محله شروع میکنن به پیچ کردن و صحبت کردن بین همدیگه که یه سری میگفتن این داستان یه سری قاچاقچی هست که دارن جسد قاچاق میکنن، اعضای بدن قاچاق میکنن. یه سری میگفتن که آقا اصلا کار یه سری از گروه‌های خاص هست که دارن منافقین و اینا هستن دارن کار انجام میدن، ولی هیچ کس خبر نداشته که یه پسر لاغر با تو شرخه معمولی توی فاصله خونه تا نخلستون خرمشهر همیشه در رفت آمده و همیشه چشم اینه که یه قربانی برای قتل بعدیش پیدا بکنه. فرید اونقدر عادی رفتار میکرده که هیچ کس بهش شک نمیکنه و خودش توی اعترافاتش میگه وقتی تو با یه دوچرخه داری در
حرکت میکنی این عادی ترین چیزی هست که هیچ کس به ذهنش خطور نمیکنه که ممکنه یه اتفاقی از این دوچرخه سر بزنه. عجیبه. اصلا به مرور زمان زیادتر می شدن و همشون از زنا و دخترای جوون و زنای تنها و حتی یک درصد پسر بچه هم توشون پیدا میشه که همشون با یه نشونه کامل، با یه سری الگوی خاص و همشون توی موقعیت مکانی خاص که همون نخلستون خرمشهر بوده پیدا میشه. اینجا بوده که پلیس توی بطلاق عمیق گیر میکنه که فقط میدونسته یه نفر هست که شبا قتل انجام میده و هیچ سرنخی ازش نداشتن و نمیدونستن کیه و از اون طرف مردم محلی هم ترسیده بودن و شبها زودتر از کار تعطیل میکردن و خونه میرفتن و داستان یه جوری عجیب و غریب میشه که حتی روزنامه‌ها و شبکه‌های خبری هم راجبش خبری چاپ نمی‌کنن که بخواد به اصطلاح دلهره یا ترس توی جامعه مردم خرمشهر ایجاد بکنه. ولی اگر بین محفلای کوچیک و جمعای خانوادگی دوستانه میرفتی همه بدون شک از قاتل نخلستونا صحبت میکردن. فرید باهوش بود اما یه وسواس خاص داشت. اون وقتی قتلش رو انجام میداد با دقت آروم آروم از محل قتل با دوچرخه‌اش دور میشده و چیزی طول نمیکشه که یه روز یه زن میتونه از دست فرید فرار بکنه. زنی که سری ضربه خورده بوده، پر از خون بوده و این فرار کردنه کار از فرید میده و اون زن به پاسگاه پلیس که میرسه چون صورت فرید دیده بوده تمام نشونه های فرید رو مو به مو به پلیس میگه و این میشه یه سرنخ عجیب دست نیروهای پلیس. اون زن که تونسته بوده فرار بکنه سریع خودشون رو به کلانتری میرسونه و یه خورده توی شوک بوده ولی جزئیاتی که تعریف میکنه پلیسا اول شک میکنه ولی جزئیاتی که تعریف میکنه این بوده: یه پسر جوان لاغر با موهای مشکی و دوچرخه آبی. پلیسا که اول شک میکنن فکر میکنن که این مشخصات متعلق به یک کارگری هست که توی نخلستون خرمشهر کار میکنه ولی بعد از یه مدتی چون چند نفر میان و همچین گزارشی رو با همچین مشخصات مشابهی رو به کلانتری خرمشهر میدن پلیسا شروع میکنن به گشتن، خبر پخش کردن و میدونن که باید دنبال یه دوچرخه سوار سریالی توی نخلستونا بگردن و از همینجا میشه که ماجرا یواش میره سراغ داستان عجیب و غریب. چیزی طول نمیکشه که مامورا میرن سراغ جمع کردن شواهد محلی و از تک تک همسایه ها و مردم خرمشهر سوال جواب کردن و هر کسی هر نشونه‌ای که میداده نشونه ها و اسامی وارد یه لیست میشدن که بعد از یه چند ساعتی اسم فرید بغلانی میره در صدر لیست پلیس برای قاتل دوچرخه سوار سریالی. یه چیز جالب تو مشخصاتی که گفته بودن این بوده که یکی از اهالی خرمشهر گفته بود که یه پسر هست لاغره، با کسی معاشرت نداره و همیشه تو خودشه و اکثر اوقات دم غروب یا ظهرها توی نخلستون خرمشهر در حال رفت آمد و کار کردنه و همینجاست که مامورای پلیس شاخکاشون تیز میشه و میرن سراغ فرید بغلانی تا ازش چند تا سوال جواب بگیرن. مامورا وقتی میرن تو سراغ فرید اینجا به مامورا جواب میده که من کار خاصی انجام نمیدم، فقط همینجا دارم کار میکنم، نخله‌مو میکارم، رودمو میزنم و به درخت‌ها میرسم. آره جون احمد. ولی پلیسا به همین سوال جواب بسنده نمیکنن
و خونه فرید رو میگردن و بعد از چند ساعتی که خونه رو زیر و رو میکنن یه سری وسایل عجیب و غریب پیدا میکنن که با مدارکی که اهالی خرمشهر به کلانتری ارائه داده بودن مطابقت داشته و اینجاست که داستان عوض میشه. فرید وقتی میبینه که مامورا این مدارک رو پیدا میکنن اینجاست که شروع میکنه به حرف زدن که بخواد از جرمش و اون جریمه‌ای که براش در نظر میگیرن کم کنه، ولی ما میگیم که کور خوندی آقا فرید. اینجاست که شروع میکنه با خونسردی کامل و شمرده برای پلیسا توضیح دادن که به پلیسا میگه من از زنها خیلی بدم میاد، باعث میشدن که زندگی داغون بشه، از بین بره و هر موقع یه زن و دختر رو میدیده یه چیزی توی ذهنش میگفته که اینا باید از بین برن و حذف بشن. همین حرف آخرش، همین جملهش باعث میشه که مأمور کلانتری خرمشهر برای فرید بغلانی یه پرونده روانپزشکی باز میکنن و دستگیرش کنن. توی گزارش خبری و توی پروندهش که نوشته بودن این بوده که فرید یه آدمی بوده نه اهل مصرف مواد مخدر، نه الکلی و نه هیچ سابقه کیفری غذایی توی پروندهش نداشته و فرید فقط یه آدم عادی ولی با ذهن غیر عادی بوده. وقتی پلیسا رو دستگیر میکنن توی اتاق بازجویی از فرید میپرسن که چرا از دوچرخه استفاده میکردی؟ در جواب مامورا میگه که خب دوچرخه یه وسیله خیلی ساده‌ان و نه کسی به یه وسیله خیلی ساده شک میکنه و هم میتونسته با دوچرخه خیلی سریع فرار بکنه و همین موضوع ساده و بی‌نقص باعث میشه که 4 سال قتلاش رو انجام بده و یه ترسی رو تو مردم خرمشهر بندازه. وقتی پلیسا تمام مدارک و شواهد کنار هم میذارن میبینن که بله تمام مدارک و شواهد با هم جو در میاد. مکان، زمان، فاصله رفت و آمد، قتل‌ها، نحوه کشتن و تمام الگوها با هم جو در میاد. فرید هر چند ماه یک بار یه قتل انجام میداده و همشون رو توی الگوی خاص و به شکل قبلی انجام میداده و این بوده که به قاتل سریالی معروف میشه. فرید قتلی رو انجام نمیداده و تا موقعی که این حس تنفرش زیاد میشده و اون موقع بوده که دست به قتل میزنه و تمام دخترها رو توی آبادان خرمشهر توی نخلستون میکشته و خفه میکرد. یه روز یکی از مامورای پرونده‌هاش بعدها با یه نشریه خبری شروع میکنه به مصاحبه کردن که میگه وقتی ما از فرید پرسیدیم که راجع به قتلی که انجام داده چه احساسی داشته، صورتش یه چیزی رو به ما میگفته. نه احساس پشیمونی داشته، نه ناراحت بوده، نه خوشحال بوده، کلاً هیچ احساسی نداشته. و وقتی ازش میپرسن که چرا اون پسر بچه رو کشتی، میگه که اشتباه گرفته بوده و فکر میکرده که اون پسره دختر بوده. اینجاست که همین حرفش برای اون مأمور یا بازپرس پرونده خیلی عجیب و غریب بوده و انگار توی قتلاش هیچ احساسی نداشته و فقط یه مسئله تکراری پر از خشونت و خشم دنبال میکرده. روانپزشکا بعداً گفتن که فرید یه اختلال شخصیتی ضد اجتماعی داشته که با کسی همدلی نمی‌کرده اما در عوض میتونسته خودش رو خیلی عادی نشون بده و از همین خلوتی و بی‌توجهی اطرافیانش همیشه سوء استفاده می‌کرده و جامعه‌ای که همیشه درگیر روزمرگی‌هاش بوده هم این اجازه رو به فرید میداده که قتلاش رو هر ماه یک بار انجام بده.
بعد از چند جلسه بازجویی و بازسازی صحنه ها، فرید به 16 فقر قتل اعتراف میکنه و پلیس حدود 70% یا بیشترش رو با مدارک صحنه ها مطابقت میده و تایید میکنه که فرید قاتل این 16 جسد بوده، 16 تا زن بوده. و بعد از همه این بازپرسی ها پروندهش که کامل میشه، اونو انتقال میدن به دادگاه کیفری اهواز برای اجرای حکم و رسانه‌ای کردن اتفاقات. محاکمه فرید بغرانی یکی از پرحرف‌ترین و مخوفترین پرونده قتل ایران بوده که رسانه ها هم توی این پرونده نفوذ میکنن و شروع میکنن به محتوا تولید کردن و صحبت کردن راجع به فرید. و اینجاست که مردم محلی خرمشهر و آبادان شروع میکنن به حرف زدن بین خودشون. یه سری ها میگفتن که فرید کلاً بیگناهه، یه سری ها میگفتن که روانیه و باید اعدام بشه. اینجاست که تمام مدارک و شواهد چیز دیگه رو به ما ثابت کرد و بعد از چند جلسه دادگاه حکمی که براش میبرن اینه که چند بار قصاص نفس بشه. یه چیز جالب که بخوام برات بگم، تو این جلساتی که توی دادگاه برگزار شد، فرید یه حرف خیلی جالب زد که با اون حرفش کل جلسه دادگاه رو ساکت کرد و ادامه جلسه رو به جلسه بعدتر موکول کرد. و اون حرف چی بود؟ که فرید گفت من دوست داشتم ساکت بشم و الان ساکتم. نمیدونم منظورش چی بود، ولی شاید اون آتیش که تو دلش از تنفر و نفرت بوده حالا پیش خودش فکر میکنه که آره راحت شد. توی جلسات دادگاه فرید روانپزشکا شروع میکنن به صحبت کردن راجع به بیماری فرید که اختلال شخصیت ضد اجتماعی بوده، که میگن فرید آدم معاشرتی نبوده و هیچ وقت با کسی همدلی نمیکرده و این کاری که انجام داده، این قتلایی که انجام داده، همش از هیجانات و اون زائده ذهن خودش بوده که این قتل‌ها رو انجام داده. و اینطور میشه که یکی از قضاتی که توی دادگاه بوده شروع میکنه صحبت کردن که کلیت صحبتش این بوده که قاضی میگه فرید اصلا آدمی نبوده که بخواد دچار بیماری شخصیتی ضد اجتماعی بشه و این کارهایی که انجام داده همش برنامه‌ریزی شده بوده و یه جورایی از قبل میدونسته که میخواد چی کار بکنه و همه رو مو به مو برنامه‌ریزی کرده. چرا؟ چون تمام جسدهایی که پیدا شده بوده با جسدهای دیگه روش قتلشون مو نمیزده و همه با یه الگوی خاص کشته شده بودن. وقتی مردم حکم دادگاه رو میشنون، یه سریا میگن که خیالمون راحت شد که حکم اجرا شده، عدالت اجرا شد. یه سریا هم پیش خودشون میگن چطور ممکنه یه پسر معمولی عادی ساده بتونه دست به همچین کاری بزنه. و اینجا بوده که وقتی رسانه‌ها وارد جریان پرونده میشن، اصلا داستان میره توی لیگ دیگه، میره تو لیگی که شروع میکنن به حاشیه سازی که چرا جامعه تا الان متوجه این قاتل نشده بوده و آیا سیستم قضایی ایران با پلیس مشکل داشته یا اینکه چرا همچه اتفاقا رو میذارن سریع بیفته و سریع جلوشون نمیگیرن، میدونی؟ و میگن که چه درسایی هم باید از این پرونده بگیرن. اینجا حرفایی که رسانه‌ها میزنن خیلی عجیبه. فرید توی دادگاه یه حرفی میزنه که نشون نمیداده پشیمون بوده. میگه
من کاری نکردم که بخوام احساس پشیمونی یا ندامت بکنم و ناراحت باشم. این فقط برای من یه راه بوده که بخواد خودشو خلاص بکنه. این حرف باز دادگاه رو کاری میکنه که همه مردم ساکت بشن و از فرید بغلانی بترسن و این پرونده و این قاتل با حرفایی که میزنه باعث میشه پیچیده ترین پرونده ایران شکل بگیره و تمام بازجوها و پلیسا و مامورا و تمام خبرنگارا سالیان سال روی این پرونده فرید بغلانی تحقیق و مطالعه بکنن که ببینن چه نکاتی میتونن ازش یاد بگیرن که توی بقیه پرونده ها استفاده بکنن. در نهایت در روز 23 آبان 1389 حکم اعدام برای فرید بغلانی اجرا میشه. اینجاست که کل شهر توی سکوت عجیب فرو میره و تمام کسانی که جز خانواده‌های داغدار و قربانی بودن خیالشون راحت میشه که یه روز توی شهرشون عدالت اجرا شده و حداقل به اون چیزی که میخواستن برسن. ولی تنها چیزی که از این پرونده باقی میمونه خانواده قربانی هستن که هیچ وقت ادامه بچه هاشونو یا عزیزانشون نتونستن ببینن. بعد از اعدام رسانه ها شروع میکنن به تحلیل کردن پرونده فرید بغلانی که چه خلاهایی توی نظام اجتماعی کشور وجود داره و بررسی ها نشون داد که فرید از نظم اجتماعی و بی‌توجهی مردم و مسئولین اطرافش همیشه نهایت استفاده رو میکرده که بخواد قتلاشو به صورت زنجیره‌ای انجام بده. یه درس مهمی که میتونیم از این پرونده بگیریم اینه که یه آدم عادی میتونه پشت ظاهر عادیش یه مسیر خطرناک رو پیش ببره و حتی کسانی که توی جامعه منزوی هستن میتونن بدترین اتفاقات رو توی جامعه رقم بزنن و از هیچ کس، حتی اون کسی هم که اجتماعی ترین آدم باشه، همچین کاری بعید و دور نیست. شاید انجام بده، شاید انجام نده. مرسی که از اینکه تا اینجای کار ویدیو رو تماشا کردین. لایک و کامنت و سابسکرایب یادت نره. ولی ماجرا هنوز ادامه داره. از اینجا قراره وارد یه بخشی بشین که قراره پرونده فرید بغلانی رو از بعد اجتماعی و روانی بررسی کنیم و ببینیم که این پرونده یا فرید چرا تونست چند سال هر ماه یه قتل انجام بده و چه نشونه هایی از سقوط ذهنی او معلومه که نمیتونیم نادیدش بگیریم و برامون جای سواله. بزن که بریم. وقتی پرونده فرید بسته شد یه حقیقتی مون که جامعه میتونه از پرونده فرید بغلانی یه درس خیلی بزرگ بگیره و شاید پیش خودت فکر کنی که چرا. جوابش اینجا هم که رفتار فرید فقط نتیجه یک ذهن بیمار نبوده، بلکه یه نتیجه داشته از خشمی که توی گذشته داشته، بی‌توجهی که دیگران بهش داشتن و خلوتی که خودش برای خودش درست کرده بوده. همه این سه عامل باعث شده بوده که یه قاتل زنجیره‌ای رو تو این سالیان پرورش بده. وقتی میخوایم پرونده فرید از بعد اجتماعی بررسی کنیم، روانپزشکا معتقد بودن که فرید دچار اختلال شخصیت ضد اجتماعی بوده، یعنی توانایی نداشته که بخواد با بقیه همدلی کنه و با بقیه معاشرت داشته باشه، ولی احساس گناه و پشیمونی و اینجور احساس منفی تو خودش نداشته و قابلیت اینو داشته که بتونه با ذهن خودش
یه مسئله رو برنامه‌ریزی و طراحی بکنه. نتیجه اقدامی که فرید تونسته بود انجام بده تو این سالها باعث شده بوده که پلیسا نتونن پیداش بکنن. از بس که دقیق و بی‌نقص بوده و طبق یه الگوی رفتاری، یه الگوی داشته انجام می‌شده و همین الگوی برای پلیسا یه به اصطلاح مشکل بوده که نتونن پیداش بکنن. که بخوایم پروردش رو در نظر بگیریم، چون اون زمان بعد از دوران جنگ بوده، مردم درگیر ساخت و ساز خونه هاشون بودن که بخوان به زندگی عادی برگردن. یه خورده شاید سخت بوده که بخوان به همچین مسائلی نگاه بکنن و چون مردم در حال بازسازی و کار کردن و تلاش برای زنده موندن توی اون اوضاع پس از جنگ بودن، این خلا بوده که فرید بتونه از فرصتی که پیش پاش بوده دست به همچین کارهایی بزنه. چند تا دلیل میشه از رفتار فرید پیدا کرد که این بوده. فرید توی تنهاییاش شروع میکرده به برنامه‌ریزی کردن راجع به اینکه چجوری قتل‌های کاراش انجام بده. از رفتار تکراری استفاده میکرده که باعث میشده توی الگوها دست پلیس نیفته و هیچ وقت پلیس فکر نکنه که باز همچین قتلی قرار انجام بشه. و یه چیزی که خیلی توش عادی بوده اون ظاهرش بوده که همیشه گولزنش بوده و بقیه رو فریب میداده که نتونن پیداش بکنن و به اصطلاح جفسازی عادی بوده. خب تا اینجا ما هم فهمیدیم که فرید کی بوده، چی کار کرده، ذهنیتش به چه شکل بوده و هم بعد روانی و اجتماعی پرونده فرید رو بررسی کردیم. از اینجا بریم کاری که انجام داده پروندهش رو مو به مو با هم بررسی کنیم. قتل فرید از سال 1383 شروع میشه و تا سال 1387 ادامه داشته. قتل‌ها عمدتاً توی نخلستون و مسیرهای مشابه اتفاق افتاده بوده و تمام کسایی که کشته بوده همشون زنا و دختر بچه ها بوده و شاید اینجا به خودت بگی که چرا گیه نمی افتاده، ولی فکر بکن تمام قاتلا، حتی قاتلای حرفه‌ای، یه روز به دام پلیس میافتن و اونجاست که فاتحه همشون خوانده میشه. اول اشتباه فرید آخرین اشتباهش بود، چون زنی که تونسته بود فرار بکنه تمام ظواهر استایلی و تیپی و ظاهری فرید رو تو ذهنش داشته و همین مشخصات باعث شده بود که تحقیقات پلیس محدود و محدودتر بشن که در نهایت بتونن دستگیرش کنن. مامورا شروع میکنن به جمع کردن اطلاعات محلی و گزارش‌های مردمی و به سرنخ‌هایی که میرسن الگوهایی پیدا میکنن که همشون زمان قتل‌ها مشخص بوده، مکان مشخص بوده و نوع قربانی هم مشخص بوده. فرید سعی میکنه که دور از حضور مردم انجام بده، قربانیش رو تنها انتخاب میکرده و اکثرا توی یه منطقه خلوت وسط نخلستونا اتفاق میافتاده. اما اشتباه دوم فرید جایی بود که پلیسا توی خونش اون وسایل مربوط یا مدارک مشابه قتل رو پیدا میکنه و خودش شروع میکنه به اعتراف کردن کارهایی که کرده و اینجاست که کلاً مامورای پلیس و روانشناسا از دقت بالای فرید توی اجرای برنامه‌هاش کاملا تعجب میکنن و دهناشون باز میمونه که چجوری همچه اتفاقی تونسته بیفته، چجوری همچه آدمی تونسته این کارها رو انجام بده. فرید وقتی اعتراف میکنه اول به چند تا مورد دم دستی و دو تا مورد اشاره میکنه، ولی هرچی پروسه بازجویی بیشتر میشده اعترافاتش به 16 به چندین قتل نزدیکتر میشده و همین برای پلیس و
مامورای روانشناسی واقعا جای تعجب بود. بعد از پرونده فرید بغلانی جامعه به دو دسته تقسیم میشه. یه دسته که فکر نمی‌کردن همچی اتفاقی بیفته و توی شوک بودن که یه آدم لاغر با همچی مشخصاتی بتونه این قتل‌ها رو انجام بده. یه دسته دیگه اعتقاد داشتن که عدالت اجرا شده و بهترین تصمیم گرفته شده. اینجا بوده که این پرونده برای جامعه شناسان، روانشناسان و پلیسا یک مورد مطالعاتی کلاسیک میشه به حساب میاد که هم میتونستن ازش آموزش یاد بگیرن و هم برایشون یه جور منبع مطالعاتی بوده که توی بقیه پرونده ها به عنوان منبعش استفاده بکنن. در نهایت پرونده فرید بغلانی بسته میشه و اینجاست که ما یه سری چیزا رو باید از پروندهش یاد بگیریم. یکی که حواسمون همیشه به اطرافیانمون باشه و حتی کسایی که به ظاهر عادی هستن. دو، توجه به نشونه‌های رفتاری و الگوهای تکراری افراد که میتونه یه جلوه فجی یا خاصی رو اتفاق رقم بزنه. و نکته 3 این که عدالت دیر یا زود انجام میشه و چیزی که ما اینجا باید دقت بکنیم پیشگیری هایی هست که قبل از اتفاق باید کاملا حواسمون به اونا باشه که بتونیم جلوی همچین اتفاقاتی رو بگیریم. داستان فرید بغلانی ترکیبی از واقعیت و تحلیله که نشون میده هر آدم معمولی میتونه پشت ذهنش یه مسیر خطرناکی رو پیش ببره و وظیفه ماست که حواسمون به اطرافمون باشه که یه جامعه سالم داشته باشیم. مرسی از اینکه تا اینجا کار ویدیو رو تماشا کردی. لایک، کامنت و سابسکرایب یادت نره و پیشنهاد میکنم اگر دوست داری که راجع پرونده عجیب جنایی توی ایران صحبت کنیم توی کامنت ها حتما اسم بیار که چه پرونده دوست داری ما راجعش بررسی کنیم و اینکه نظرت راجع پرونده فرید بغلانی توی کامنت ها بهمون بگو و پیشنهاد میکنم پلیلیست فایل که راجع به سلبریتی ها و پرونده های جنایی هست که توی دادگاه ها برایشون باز شده حتما سر بزنید. Peace out.